سلام به همه. بریم اولین تجربه کوتاه برای ساخت دنیای انیمیشنی داستانمون رو شروع کنیم. در این بخش روی یک افکت طبیعی ساده که در اکثر صحنه‌ها در پس‌زمینی میشه استفاده کرد کار میکنیم. سائقه. تصویر مورد نظر رو وارد نرم افزار فتوشاپ میکنیم. بخشی از تصویر رو که موضوع ما در اون قرار داره بزرگتر میکنیم که بتونیم راحت‌تر روی اون بخش کار کنیم. ابتدا از ابزار کویک سلکشن استفاده میکنیم و بخشی از موضوع رو انتخاب میکنیم. میتونید از ابزارهای دیگه هم در این بخش استفاده کنید. بعد از اینکه بخشی از موضوع رو انتخاب کردیم، حالت کویک ماکس رو فعال میکنیم و با استفاده از اریز انتخاب موضوع رو ادامه میدیم. در صورت نیاز اندازه اریز رو بزرگ یا کوچیک میکنیم. دقت زیادی در این بخش لازم نیست. بعد از پایان انتخاب موضوع حالت کویک ماکس رو غیر فعال میکنیم و تصویر رو به اندازه اول برمیگردونیم. دکمه کنترل جی رو میزنیم تا یه لایه جدید از بخش انتخابی ایجاد بشه. حالا ما یه لایه جدید که فقط سائقه ما در اون قرار داره داریم. دکمه کنترل رو نگه میداریم و روی لایه‌ای که ایجاد کردیم کلیک میکنیم تا دوباره انتخاب بشه. نوار ابزار بالا سلکت، مودیفای، اکسپند رو انتخاب میکنیم و اندازه روی 5 تنظیم میکنیم. کمی بخش انتخابی ما بازتر میشه. لایه اول رو انتخاب میکنیم. دقت کنید باید لایه اول انتخاب باشه، نه لایه‌ای که ایجاد کردیم. با کلید ترکیبی شیفت F5 میتونیم موضوع رو از لایه اول پاک کنیم. کلید کنترل دی رو میزنیم تا از حالت انتخاب خارج بشیم. حالا موضوع ما پاک شده ولی هنوز بخشی از اون باقی مونده. برای پاک کردن بخشای باقی مانده از ابزار پچ تول استفاده میکنیم. بعد از اون که تصویر پس‌زمینی به میزان مناسب رسید، فایل رو با فرمت فتوشاپ سیو میکنیم و جهت ادامه کار وارد نرم افزار پریمیر میشیم. نرم افزار پریمیر رو باز میکنیم و از بخش پروژکت فایل فتوشاپی که سیو کردیم رو باز میکنیم. بعد از انتخاب فایل فتوشاپ پنجره ایمپورت لیر فایل باز میشه و در بخش ایمپورت از حالت Invisual Layers رو انتخاب میکنیم و تمام لایه‌هایی رو که در اون وجود داره تیک میزنیم. بعد از باز شدن فایل در بخش پروژکت تصویر پیش زمینه رو انتخاب میکنیم و یک نیو سیکونس ایجاد میکنیم. در تایملاین زمان کلیپ ایجاد شده رو تا حدود 30 ثانیه تنظیم میکنیم. تصویر سائقه را انتخاب می‌کنیم و روی لایه بالای لایه اول قرار میدیم.
طول کلیپ سایقه ایجاد شده رو کوتاه میکنیم و با نگه داشتن کلیک آلت یک کپی از کلیپ کنار کلیپ اول ایجاد میکنیم. طول یکی از کلیپ ها رو کوچکتر از کلیپ دیگر میکنیم و به کلیپ بزرگتر یک ترانزیشن که به آرامی مات میشه اضافه میکنیم. بررسی میکنیم تا با کوتاه و جابجا کردن کلیپ ها در پنجره نمایش دید سایقه به حالت مناسب دست پیدا کنه. بعد از درست شدن زمان به حالت کلیپ از اون کپی میگیریم و در طول تایملاین پخش میکنیم. بعد از پایان کپی ها تمام کلیپ ها را انتخاب میکنیم و با راست کلیک روی کلیپ ها یک لیست ایجاد میکنیم. لیست ایجاد شده را انتخاب میکنیم و بعد در بخش افکت کنترل به اول کلیپ میریم و در بخش اسکیل یک کی فریم با بزرگ کردن تصویر ایجاد میکنیم و در آخر کلیپ هم یک کی فریم با کوچک کردن تصویر. این کار باعث ایجاد یک افکت میشه که حالت حرکت دوربین رو برای ما تداعی میکنه. حالا ما میتونیم در آخر نتیجه کار رو ببینیم. با تشکر از همه شما. در ادامه برای تماشای مرحله ساخت دنیای داستان با ما همراه باشید.